خب دوستان اینا را به هیچ عنوان در خانه و یا حتی بیرون از خونه تست نکنید چون خیلی خطرناکن، میتونن به چشم و دستای شما آسیب بزنن. خب مراقب خودتون باشید. سلام دوستان، من رضا هستم و من صلاح. خوش اومدیم به کانال زمان خنده. تو این ویدیو قراره چند تا ترکه رو با هم دیگه زیر این ظرف فلزی بهتره کنیم. لایک و فالو کردن فراموش نشه. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. دوستان اینم انواع ترکه هامون: یه بسته گرگی، 2 تا از اینا، 2 تا کپسولی مینیونی، 2 تا 3 گوشی ساده کوچیک، 2 تا کپسول گاوی، 2 تا 3 گوشه بزرگ. اینم که ظرفمونه. خب بریم. اینم از اولی که خرابه، اینم که کلا خرابه. آها، یه دونه گرگی، از کسی خریدیم که گفت پرواز میکنه. فکر نکن. بریم برای تستش. حالا صداش عالی بود. سیاه شد. ظرف بود گرمه. مجتبا گرفش. مجتبا قطعش کن. از ترکه سوم 3 گوشه کوچک. بریم برای تستش. اینا زود میترکن، باید فرار این فقط آتش‌زا بود. حتی کاغذ خودش هم نتونست ترکه کنه. بریم برای بعد. چهارم 3 گوشه بزرگ. بذار اینا تموم بشه. خیلی داغ شده، ببین رنگش رفت. این زود میترکه، فرار کن. کسارم. اوه یا حسین، اونه هاشش داخلش چطوری شده؟ سیاه خیلی بد ترکی. اندازه کپسولی میلیونی ترکی. خب بریم. ترکه بعدی کپسول مینیونی. من زودتر فرام میکنم. فرار کن. اوه، فکر کردم افتاد رو موتور. خم شده، ببین. اینم آخریش. قبل از ترکوندن حتما لایک و ساب فراموش نشه. اینو بهتره دیگه رفته فضا و کلا ناپدید شده. فرار کن، خیلی قویه. یا آبا کلا فضاست. خب دوستان خیلی بد ترکید. بیا ببینید کجا رفت. خیلی وحشتناک بود.
بود هر که دست تریکی این بهتر بود. اونا هاش کجا اومد یه اینی بشکاه پرنده اوه. این خم شده مشتبه قطعش قطعش بریم 10 تا گرگی رو به هم متصل کنیم ببین چه قدرت 3 4 5 6 7 8 الان همشون سالمه 9 10 خب الان چسب رو باز میکنیم دوستان این کار رو تو خونه اصلا امتحان نکنی خیلی خطرناک فکر نکنم همشون با هم بهتره که ولی انجام میدیم دیگه همشون با هم بهتره که خیلی قوی میشه بذار یه کاری کنم به هم نزدیک بشن خب همشون یه جا آتیش بزنم اینجا خوب شد سوراخ شد آره خب اینم بیان تو جیب یکم مرقب همشون رو اول آتیش بزن بیا همشون نشد یکی یکی ترکت آره اینم که فقط گرم شد دستتو بزن یا علی آخر ویدیو تخریب آجر رو گذاشتی دوستان اینم بهش که کسایی که لایک میکنن میتره کنی برو بریم خندق کو فقط فرار کن اینم میذارم که بره بالا یا ابل خیلی گرمیه اوه داخلشو نگاه خیلی بد میشه که زمینو کنده هم که کلن دیگه منحل شد اگه لایک های این ویدیو به 50 تا برسه ویدیو بعدی اینو کلن خراب میکنی خب دوستان خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین لایک و کامنت و فالو کردن فراموش نشه تو کامنت حتما بگید کدومش از همه بهتر ترکید اینم که کلا منحل شد خب تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ